الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. از سخنان گرم و زیبای جناب مفتی حفظه الله استفاده کردیم. واقعا اگر ما به در روشنایی قرآن عظیم الشان و سنت حضرت رسول صلی الله علیه وسلم و انبیاء فکر کنیم، در دنیا بزرگترین فساد ظلم هست و ظلم سنگینترین فساده و بزرگترین افساد در ارض در زمینه که زمین را فاسد میکنه و زمین را از بین میبرد و به فایده زمین، منافع زمین، کل کره خاکی لطمه وارد میکند. این ظلمه و بعض ظلم تا ظلم هست. همه ظلم ها یکسات نیستن. یک کلمه غیر منصفانه هم ظلم حساب میشه و حق کسی را در حد یک دانه خرما اگر کسی ضایع کنه هم ظلم ہے و شرک به الله تعالی با الله شریک گرفتن هم ظلم، قتل ظلم، قتل ناحق ظلم، گروگانگیری ظلم، بی انصافی در حکم و در قضا و در داوری ها و در معاملات بی انصافی ظلم، نافرمانی والدین ظلم ہے، نافرمانی اللہ ظلم ہے. ولذا ظلم بسیار خطرناک ہے و زمین فاسد می کند. ظلم هست که فاسد می کنه و روی این نزد الله تعالی محبوب ترین جهاد و محبوب ترین حرکت در راه رفع ظلم، دفع فساد فی الارض و دفع گناه. جهاد هم که فرض شده برای دفع فتنه، برای دفع شر، برای دفع ظلم، برای شکستن قدرت ظالم، برای جلوگیری از مظالم توی دنیا. جهاد برای این خاطر محبوب نزد الله تعالی که این فساد در زمین جلوگیری میشه از فساد در زمین. زمین فاسد نمیشه. زمینی که الله تعالی او را قابل زندگی آفریده، زمینی که او را الله تعالی برای سکونت آفریده که اینجا انسان ها سکونت کنند، یعنی آرامش پیدا بکنند، اینجا راحت باشن در زمین. و شما ببینید همین وقتی که شما به هواپیما سفر میکنید و در هوا هستید،
لحظه که هواپیما به زمین می نشینه و انسان به زمین میاد احساس سکون بیشتر میکنه، با حال که اونجایی که هواپیما میره مدار زمینه، ولیکن شما وقتی به زمین میایید راحت میشید. سری کوه هم باشید وقتی که پایین میایید احساس راحتی میکنید. زمین مسکنه و زمین محل آرامشه و وقتی که زمین فاسد باشه یعنی ناامن باشه، یعنی در او ظلم باشه، انسان بترسه در زمین برای آبروش، برای جانش، برای مالش و برای آرامشش، و لحاظ این فساد در زمینه و ظلم. جهاد برای دفع فساد، برای دفع فتنه و برای دفع ظلم. و لحاظا آنجایی که ظلم هست و آنجایی که منطق گفتمان نیست، آنجایی که فکر عدالت نباشه و تکبر، غرور، استکبار، و لحاظا این جهاد برای شکستن این تکبر و غرور و لحاظا او جهاد جاری میشه تا فساد از زمین دفع بشه، تا ظلم دفع بشه، تا جنایت پایان حاصل میکنه بکنه. و عزیزان من، جهاد با زبانه، جهاد با اصلاح جامعه، جهاد مختلف هست و جهاد با سلاح و مهمات هم هست، با جان هم هست، با مال هم هست. خرج کردن مال هم جهاده، جایی که انسان نتوانه یا شرایط جانی فرام نشه، و وقتی که شرایط جانی باشه و شرایط مالی باشه، جهان با جان و مال در راه الله تعالی محبوبه. و امروز ما میبینیم که توی دنیا چه اندازه دنیا را فساد فرا گرفته. شما ببینید این همه این ناهمواری هایی که امروز در روی زمین هست، میبینید که جنگل ها آتش میگیرن، دریاها خشک میشوند، تالاب ها به خشکی میرسن، رودخانه های زنده خشک میشوند، صدها خشکن و قحط و طوفان جاری می شود و غبار دنیا را فرا می گیره و این گرمی فوق‌العاده شدید می آید یا سردی زیاد می آید. همه اینها فساد زمین همینه. آقا زمین فاسد شده. چرا زمین فاسد شده؟ زمین فاسد شده خون ریزی. وقتی خون ناحق بر زمین میریزه او زمین فاسد میشه. وقتی که در زمین ظلمه بر مظلوم، بالاخره بر انسان ضعیف ظلم باشه، وقتی توی زمین گروگانگیری برای بادشاهی غیر بادشاهی هم، وقتی زورگویی باشه، وقتی بر حق ضعیفتر تجاوز بشه، و اینها عزیزان من ظلم. وقتی مظلوم به مظلوم فریاد رسی نشود و دادخواهی مظلوم بالاخره نتیجه نباشه، فریاد مظلوم رسیدگی نشود و حق کشی انجام بگیره، به حقوق توجه نشود، عدالت اجرا نشود و عدالت رفتار عادلانه نباشه، وقتی سرقت هست، وقتی رهزنی هست، وقتی که میراث که حق ورثه‌اش خورده می شود، وقتی حق زنان ضایع بشه، وقتی حق ضعفا ضایع میشه، وقتی حق ضعیف و یتیم ضایع بشود، همه این فساد فی الارض.
و کسی که کار را میکنه مفسد فی الارض، فساد میکنه در زمین. و وظیفه همه هست، همه ما هست، همه انسان های که اگر ایمان ندارند عقل دارند، همه اغلای دنیای و صاحبان فهم دنیای که از ظلم جلوگیری بکنن. چرا که ظالم نه تنها خانه خودش را میسوزه بلکه خانه همه را میسوزه. وقتی طوفان جاری بشه چشمه های همه را پر از خاک میکنه، به خانه همه میریزه، به خانه ظالم هم میریزه، به خانه مظلوم هم میریزه. به خانه ظالم میریزه که ظلم کرده، به خانه دیگران میریزه که چرا شما از ظلم جلوگیری نکردید، چرا بی تفاوت ننشستید. همه مسئولن، علما مسئولن، مخصوصا درویش مسئولن که خود را به دین بیشتر نسبت میدهند، ریش سفیدان مسئولن، طوائف مسئولن. گناهایی که در منطقه انجام میگیره، گناه ها برای تمام منطقه خطرناکن، برای تمام طوائف خطرناکن، برای همه من خطرناکن. و این ظلم باید جلوگیری بشه. و ظلم نتیجه غفلت هست که وقتی انسان از عواقب کاری که میکنه غافل باشه و عواقب کارش را نسنجه، فکر نکنه. و لحاظا عزیزان من این عواقب و نتیجه گناه که فردا به بارگاه الله می آید چیه؟ برای جامعه چه مشکلاتی در این را فکر نکنند و لحاظا این فساد رخ میده در زمین. و بر وظیفه همه است که از ظلم جلوگیری بکنند، از تعدی و تجاوز جلوگیری بکنند و از تکبر و غرور و بیجا جلوگیری بکنند و از منکرات و مفاسد و معاصی جلوگیری بکنند. وظیفه همه که ما باید بیدار باشیم و ما باید تلاش کنیم و کوشش کنیم و همه تلاش کنند و کوشش کنند. امروز توی دنیا همینه، یکی از این مظالم سنگین که واقعا قابل دید نیست که انسان نگاهش بکنه، همون سانه های غزه هستن که اهل غزه به چه بلای گرفتار شدن و چه دشمنی بر سر اونا مسلط شده که عقل نداره، از عقل کار نمیگیره، فقط بغض داره و دشمنی داره، اما انسانیت نیست. بالاخره این ملتی است، در این ملت زنان، مردان، اطفالند، میگن همه اینا دشمنند، همه اینا دشمن. وقتی گفته می شود که شما بالاخره برید دنبال یه فرد جنگجو، یک چریک برید، یک گروه برید که مسلح به او بجنگید، میگن که همه اینا جنایتکارن، یعنی طفل هم جنایتکاره. و بلکه اطفال مجرم بدانند، زنان مجرم بدانند و افراد بی سلاح که سلاح ندارند اونها را هم مجرم بدانند. و این واقعا مشکل بسیار سختی است و اکنون که یک شرایط حساس واقعا بر غزه و آل غزه حاکمه و این شرایط وظیفه همه را سنگین میکنه. همه کسانی که بوی از انسانیت در اونا موجوده، بوی دین و دیانت موجوده، بوی انسانیت موجوده، وظیفهشون بسیار سنگین و سخته. و تعجبه که مجامع بین المللی که بالاخره ادعا از حقوق بشر دارن و حقوق انسان دارن، چرا صدایشون بلند نیست؟ چرا اسرائیل را به چالش نکشن؟
سازمان ملل چرا اسرائیل به چالش نکشه؟ و این قدرت های شرقی و قدرت اینا رو گفتن اصلا غلط و اشتباهه. این دولت های شرقی و غربی، بلوک شرق و غرب، همه کشورهای اسلامی، کشورهای منطقه در رابطه و جریان غزه کوتاهی کردن. همه ما باید استغفار کنیم و همه باید برای به آل غزه به هر اندازه که میتونن برسن. اگر دولت اسلامی امروز موقف واحد داشتن با هم در مسائل حداقل سیاسی غزه، همه پافشاری میکردن، همه موضع واحد میگرفتن، همه با هم متحد میشدن، جواب میشنیدن. برای خود اسرائیل اونا را جواب میداد، مجامع بین المللی جواب میدادن. دولت های بزرگ به منطقه نیاز دارند و به کشورهای اسلامی نیازمندن، منافع دارن اینجا و اگر بدونند که منافع اونا در خطر، هر که دست به هر کار میزنند برای اینکه منافع خود را تامین بکنند. و لحاظا این دولت های اسلامی واقعا تقصیر زیاده در این رابطه دارند و مسئولیتشون بر رسالتشون دولت های اسلامی، ملت های آزاده دنیا واقعا به وظیفه خودشون آنطور که باشد عمل نکردن. و این که بر ملت ظلم میشه و این ظلم مخفی نیست، جلوی چشم همه میبینند که ملت چگونه داره تار و مار میشود و این یکی از سنگین ترین مظالمه که برای توزیع غذا وقت سب میبندن آنجا کشته میشن. گاهی 100 نفر در سب کشته شده است. کجای دنیا چنان چیزی بوده؟ کجای دنیا چنان چیزی هست؟ آیا در جنگ جهانی دوم، در جنگ های جهانی که رخ داده بین المللی چنان جنایتی بوده؟ سراغ چنان جنایتی هست؟ و این تمام ظالمان دنیا و بیرحمان دنیا واقعا به عبرت بگیرند از این بالاخره جنایتی که در غزه انجام میگیره. وظیفه همه سنگینه، همانطور که جناب مفتی حفظه الله فرمودند و به هر نحو ممکن باید به مردم غزه کمک بشود. و جای تعجب واقعا که همین الان آمار میدهند که نزدیک به 1000 تا کامیون پشت درب رفح پارک کردن و اجازه نمیدن. کیان که اجازه نمیدن به اینها را؟ بالاخره همین بیانیه که جامعه ازهر داده واقعا خیلی قابل استقباله، بسیار حرف حق زده. ولی خود مصری ها کجاند؟ خود دولت مصر کجایه که هم مرز رفح در دست اوناست؟ چرا رفح را باز نمی کنه؟ از تست اسرائیل باز نمی کنه؟ اسرائیل بمباران نکنه، بمباران به سر اسرائیل بخوره. بابا این مردم مرد از گرسنگی و رفح را باز کنید، دروازه دیگر را باز کنید. و بیانیه بسیار خوبه ولی تنها به بیانیه بالاخره کار درست نمیشه، تنها به فتوا نمیشه کسی بشینه جای فتوای بده، بالاخره وارد عمل بشه برای نجات اینها. خوبه فتوا و بیانیه تاثیر داره ولی به هر حال یک سری اقدام عملی باید انجام بگیره برای نجات این ملت و بالاخره باید یک سری راهکارهای عملی را پیشنهاد بکنن علما، بزرگان و بالاخره جامعه ازهر که اونجا نزدیکتره و مردم مصرن و به کنار فلسطینی ها هستن. بالاخره برای اینه با اقدام مردم از طرف مردم بالاترین قدرت مال حکومت نیست، حکومت ها نیست، بالاترین قدرت مال ملت هاست. ملت اگر بخیزه و حرکت کنه هم اون دولت هم نمیتونه جلوش را بگیره
بلکه ملت مردم مصر وظیفه سنگینه، ملت های دیگه وظیفه سنگینه، مخصوص اونایی که هم مرزن کنار مردم غزه، اوور مرز اونها میمیرن، اینا این ور مرزش هستن، اونا وظیفهشو از همه سنگین تره. و الله تعالی همه را توفیق بده که اقدام عملی بکنن و راهکار بدن و بالاخره سازکاری را پیش بکنن که مردم بتونن عمل بکنن. و از اقدامات عملیه که شما من اینجا انجام بدید همینه که در هر صورت باید کمک جمعوری بکنید، به اینها برسانید. مؤسسه محسنین اونجا قبلا غذا توزیع کرده و بالاخره آب شیرین کن در اونجا میخواهد بزنه که به آب تصفیه کنم بدن، آبشون قابل شرب نیست. و شما مردم عزیز از هر راهی که برایتون ممکن است، و حالا اینجا این سوال هم میشه که من که میگم دیگران راهکار بدم، باید خودم هم راهکاری بدم به شما. و لحظه ولی راهکار همینه که انشالله شما کمک کنید، خواهران کمک کنند، زنان کمک کنند، شما کمک کنید. به هر حال هر مؤسسه و هر راهی که شما میدانید این کمک به اونجا میرساند برساند. و بالاخره از راهکارها که انجام بگیره که مظاهره هست. اگر همین بلاد اسلامی بالاخره مظاهره بکنن و تظاهرات بکنن هر جا و اعتراض بکنن، ملت ها به خیابان بیان، با یه هم میتونه بازدارنده بشه از لحاظ سیاسی. بله از لحاظ سیاسی تاثیر بزرگی داره. امروز ما در الان همین اخبار همینه که همین رسانه های بیطرف و پزشکان، تا پزشک از امریکایی که اونجا بیان داده که روزانه حداقل 100 نفر میمیره از گرسنگی در غزه و واقعا خیلی سنگین است. و ما اعتقادمون همینه که دولت‌های منطقه و خصوصا دولت‌های اسلامی هر تفاوتی که در میانشون اختلافات دارن، این اختلاف فعلا کنار بگذارن و همه دنبال راهکار باشن از برای نجات غزه، برای مردم فلسطین. و چیزی که الان دولت فرانسه هم پیشنهاد کرده که مسئله طرح 2 دولت را بله طرح 2 دولتی اسرائیل و فلسطین، به هر حال واقعا فرانسوی ها خیلی جرأت کردند که این طرح مطرح کنند و بالاخره اینا اگر حمایت بشه، کسی کار درست را پیشنهاد میده، منصفانه یه چیزی را مطرح میکند، باید همه حمایت کنه او را. اگر دولت‌های اسلامی، دولت‌های منطقه همه اسلامی و غیر اسلامی، همه کسانی که حس او انسانیت در اونها هست، بالاخره اینها اگر از راه درست حمایت بکنن، موضع واحد بگیرن، این مسئله 100% قابل حل و حل میشه و دست اسرائیل با ظلم گرفته بشه به هر صورت هست. و الله تعالی توفیق عنایت بکنه. الان در کشور ما شرایط بسیار سنگینی به وجود آمده، بالاخره قحط، باران و صدها در حال خشک شدن، آبها در بسیار شهرها رفته به صورت جیره‌بندی و بعد به صورت جیره‌بندی ممکنه اگر باران نیاید جوابگو نیستند و طوفان و بالاخره قطعی برق و میدانی که وقتی آب نباشه و برق نباشه اقتصاد کشور به طور کلی میخوابه
که اقتصاد کشور که قبلا بحران زده بوده و مریض بوده و الان وقت آب نبینه، برق نباشه، کارا همه تعطیل بشن و بسیاری کسانی که تولیدات دارن تولیداتشون فاسد میشن یا نمیتون انجام بدن، کارخانه ها بخوابه و مملکت داری به این صورت نمیشه. اداره کشور با این صورت بسیار با مشکلات جدی و چالش جدی مواجهه و بالاخره خطر جنگ از طرف دیگه هم هست هنوز و بالاخره پریشانی هایی است که خود رئیس جمهور هم احساس کردن و همین فرمودن که به گفتمان دعوت دادن گفتگو که ما بالاخره گفتگو میکنیم و راه گفتگو را باز میکنیم. همین چیزی که مدتهای مدید دیگران فریاد زدن که بابا راه سرکوب نیست، راه زندان نیست، زندان مخالفی. هر کسی که حرف مخالف بزنه انتقاد بکنه ببرید تو زندان، این راه نجات نیست، راه حل کشور بحران کشور نیستن. شما با اینه گفتگو کنید، با اینه بشینید و کسی که اختلاف سیاسی داره و طرح میکنه یه راه نجات را، راهش این نیست که سری او بزنید او را تو زندان بیندازید، بلکه با او به گفتگو بشینید، صحبت کنید با او و از نظرات مثبت او استفاده بشه. راه گفتگو هست و بارها گفته شده که زندانهای سیاسی را شما آزاد اگر میخواید گفتگو کنید. به نظر من گفتگو توی حصر و توی زندان چند معنای نداره. شما زندانی ها را آزاد کنید، کسانی که در حصر خانگی به سر میبرن و بالاخره حالا پیر شدن در همون حصر خانگی و بالاخره ضعیف شدن، شما اینا را بیرون بیاورید. مخالفان را، منتقدان را، مخالفان سیاسی هن. نه مخالف سیاسی را زندان کردن درسته و نه مخالفان عقیدتی را زندان کردن درسته. و اعدام اینا که هم خلاف شرع و هم خلاف عرف و قانونه، قوانین بین المللی و قوانین دنیا هست. بالاخره به این حرف دارن، صحبت دارن، گفتگو دارن، از عدالت صحبت میکنن، از انصاف صحبت میکنن. اونها را زنده بیرون کنید و با اونها بشینید صحبت کنید. واقعا این صحبت جدیه، صحبت رئیس محترم جمهور و پشتوانه از جای دیگه حاکمیت داره. بالاخره اینها را آزاد کن از زندان و اینها را بشینه صحبت کنن که در داخل هست از کشور و دیگر کسانی که اینجا نظر دارن با اونا صحبت بکنن. صحبت خوب است و به هر حال مهمترین نکته برای حل این ما احساس میکنیم، این به دیده میشه علی این مسئله که هم از زمین و هم از آسمان و ما با مشکلات مواجهیم، مؤاخذه ایم و من اینا به جرأت میتونم بگم که هم اهل آسمان هم ناراضه، صاحب آسمان و بالا خدا هم ناراضه و ملت هم ناراض است و این ناراضگی خدا را هم نمیتونیم تحمل کنیم و نمیتونیم ناراضگی ملت را تحمل کنیم و تنها راه نجات، راه برگشت به الله تعالی هست و ما ببینیم که اشتباهات در کار کجان و این اشتباهات برداریم. ببینید کجا ما از کتاب خدا، از سیره آن حضرت صلی الله علیه وسلم چقدر ما عبور کردیم و بالاخره نافرمانی الله تعالی انجام گرفته و چقدر برخلاف منافع ملت و مردم و بی‌توجهی شده به خواسته های مردم و لحاظ راه نجات همه ما برگشت به الله هست و برگشت به ملت
و ملت به هر حال بعد از الله تعالی که او رب و مالک و خالق بالاترین ولی نعمت و بزرگترین قدرت روی زمین، بعد از قدرت خدا در قدرت مخلوق قدرت ملت هست. و به ملت برگردیم، به الله برگردیم. ببینید خدا را ناراض کردیم. بشینید با کارشناسان نه دینی بشینید، ببینید با کارشناسان محکام شرعی برگردید که کجا مظالم انجام گرفته، چه اشتباهات در کار بشر. همیشه جایز الخطا ممکن الخطای و بشر همیشه خطا میکنه. و لحاظا این برگردیم به هم خدا و برگردیم به الله و ملت. اگر رضایت الله به دست بیاید و رضایت ملت به دست بیاید مطمئن باشید که فیروزیم. اگر نه رضایت خدا به دست نتوانیم دست بیاوریم، رضایت ملت را کدام آفت را میتوانیم تحمل بکنیم؟ آیا این مشکلات هایی که از بالا یا زمین و آسمان وقت مشکل پیدا بکنیم دیگه مشکلات عمیق می شود. توصیه ما دلسوزانه آنه که به الله برگردیم و تمام به هر حال عمل کرد خودمون را همایمون، هم مردم، هم مسئولان، همه به عمل کرد خودشون نگاه کنن و عمل کردها را اصلاح بکنن و با خدا درست باشن، با خدا رابطه صحیح باشه و با الله هیچ رابطه را الله نمیپذیره مگر این که این رابطه از راه و طریق انبیاء علیهم السلام و خصوصا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باشه. از شما او موازین اسلامی و دینی را که کشور ما اسلامی هست نگاه کنید که کجا این موازین اسلامی مشکل داشتند و لحظه اینها را درست بکنید، عدالت اجرا بشه، انصاف بشه، آزادی های لازم به مردم داده بشه و به خدا برگردید. همه ما برگردیم و به ملت و حرف مردم را بشنویم و خواسته مردم تن بدیم. مردم اگر خواسته را مطرح میکنن مردم مشکل دارن، مردم سرمایه زندگیشون را همه از دست دادن، سرمایه های آبایی و اجدادی همه از بین رفته و پودر شده است و کشور به عقب برگشته، سالها سال به عقب برگشته در شرایط کنونی و بالاخره همه باید دلسوز کشور باشیم، دلسوز تمامیت ارضی ایران، در دلسوز به هر حال امنیت ملی کشور، وحدت ملی کشور و لحاظا این اختلاف که در کشور آمده این هم به امنیت ضربه میزنه زده است و هم به وحدت ضربه زده است و این مهمه به این توجه بشه و به خواسته های مردم تن بدیم که ببین مردم چه خواسته دارن. اگر یک کسی خواسته مطرح میکنه مورد کار قرار نگیره، توی زندان به کسانی که خواسته داره حرف داره انتقاد میکنن زندانی اضافی ندید 5 سال دیگر 10 سال دیگر. نه بابا شما حرف اینا رو شنیدید، شما با اینا نشستید. ملت ایرانن، همه مردم ایرانن و شما ببینید مردم ایران چه پیشنهاد میدهند به اونها توجه کنید. اگر ملت ایران همه به یک مسیر هر میخواهم برن شما همه مسیر ببرید، ما همه مسیر ببرید و بالاخره نگاه کنید که ملت الان به ملت همه اشتباه نمی کنه و ملت به صورت عموم الله تعالی از اشتباه بزرگ حفاظت میکنه.
ببینی که ملت در چه مسیری و چه چیزی الان پیش میاد میکنه و چه نظری داره و جای فکر و جای تحمل هست. الله تعالی من شما را توفیق بده. این آفتها که بالای سر آمده و بسیار خطرناک و آینده اینجا شرایط غزه داره پیدا میشه، بالاخره با این شرایط که داره پیش میره، وقتی آب نباشه، وقتی برق نباشه، وقتی زندگی مختل باشد، بالاخره کشر ضعیف تلف میشه. کشری که مشکل داره الان با او مشکلات پیش میاد و این چاره جویی میخواهد و توجه به این مطالب میخواهد و الله تعالی من شما را توفیق عمل عنایت کنه. به هر حال تا دعا و رجوع الی الله و رجوع به سوی خود مردم و اینها برای همه ضروریه و از هم معتمدین و از همه کسانی که فکر میکنند و همین انتظار هست که در رابطه با گناه هایی که انجام میگیره، مخصوصا ظلم هایی که انجام میگیره توی منطقه، بی تفاوت نباشه. و الان در این شرایطی که گرسنگی هست، فساد هم زیاد میشه، فساد بیشتر میشه، قحط و فقر بدترین فساد به بار میارد و لحاظا بیداری مردم ما و توجه مردم به امنیت منطقه، به این که به هر حال ما به کسی ظلم نکنه، خیلی حیاتی و مهمه که متوجه باشیم. و صلی الله علی سیدنا محمد. تکبیر.